سیب زمینی یکی از پرکاربردترین و پرمصرفترین مواد غذایی در سراسر دنیاست که در دستورالعمل تهیه خیلی از غذاها به عنوان یکی از مواد اصلی ذکر شده و چه به صورت تنوری، پوره، سرخ شده، آبپز یا بخارپز شده طرفداران زیادی داره. دکتر حمید سجاد هستم، متخصص بیماری‌های داخلی. توی این ویدیو میخوام درباره اینکه دیابتی ها سیب زمینی رو چطوری بخورن که برای سلامتشون بهتر هست صحبت میکنم. سیب زمینی نه تنها یه خوراکی خوشمزه و خوشخوراکه، بلکه مقادیر زیادی ویتامین های B و پتاسیم داره و پوست اون فیبر زیادی داره. یکی از دغدغه‌هایی که درباره این سبزی پرخاصیت وجود داره، مضرات احتمالی اون برای افراد مبتلا به دیابت. حتما شنیدین که دیابتی ها بهتر مصرف سیب زمینی خودشون رو محدود کنن یا اونو کاملا از رژیم غذایی خودشون حذف کنن. اما این گفته درسته؟ خیلی از افراد فکر میکنن مصرف سیب زمینی به دلیل کربوهیدرات های فراوان موجود در اون برای افراد دیابتی ضرر داره. ولی حقیقت اینه که افراد مبتلا به دیابت میتونن خیلی از فرم های سیب زمینی رو میل کنن. اما قبل از مصرف باید درک خوبی از میزان تأثیر اون روی سطح قند خون و مقدار مناسب سیب زمینی مصرفی داشته باشن. سیب زمینی یه ماده سرشار از کربوهیدراته و مثل هر ماده غذایی کربوهیدرات دار دیگه میتونه باعث افزایش سطح قند خون بشه. بعد از خوردن سیب زمینی بدن کربوهیدرات‌های موجود در اون رو به قندهای ساده تبدیل میکنه و اونها رو به جریان خون منتقل میکنه که به اون اسپایک در قند خون گفته میشه. یعنی قند خون ناگهان بالا میره. در این مرحله هورمون انسولین وارد عمل میشه و با ترشح انسولین در خون قند رو به سلولهای بدن انتقال میده تا سلولها از قند برای تولید انرژی استفاده کنن. در مبتلایان به دیابت این مرحله به خوبی انجام نمیشه و قند اضافی در جریان خون باقی میمونه و سطح قند خون تا مدت طولانی بالا میمونه. بنابراین مصرف مواد غذایی سرشار از کربوهیدرات و یا زیاده روی در اونها میتونه برای افراد دیابتی مضر باشه. کنترل نکردن قند خون و بیماری دیابت میتونه به مشکلات سلامتی جدی مثل نارسایی قلبی، سکته مغزی، بیماری کلیوی، آسیب عصبی، قطع عضو و کاهش بینایی منجر بشه. به همین دلیل معمولا توصیه میشه افراد مبتلا به دیابت مصرف کربوهیدرات‌های قابل هضم رو در رنج‌های خاصی محدود کنن که میتونه محدوده بسیار پایین بین 20 تا 50 گرم در روز یا محدوده متوسط 100 تا 150 گرم در روز باشه. یعنی به مقدار ثابتی کربوهیدرات وارد بدن اونها بشه. و اگه بخوام دقیق تر بگم، مقدار دقیق ورودی کربوهیدرات به علاقه فرد، شرایط پزشکی و توصیه‌های پزشک بستگی داره. حالا ممکنه این سوال پیش بیاد که انواع پخت سیب زمینی چه تأثیری روی سطح قند دارن؟ باید بگم مقدار کربوهیدرات موجود در سیب زمینی به روش پخت و آماده سازی اون بستگی داره. گفته شده مقدار کربوهیدرات موجود در نصف فنجان که حدود 75 تا 80 گرم هست در فرم‌های مختلف سیب زمینی به صورتی است که الان عرض می‌کنم. سیب زمینی خام 11.8 گرم، سیب زمینی آبپز 15.7 گرم، سیب زمینی تنوری 13.1 گرم، سیب زمینی مایکروویو 18.2 گرم، سیب زمینی سرخ شده داخل فرن 17.8 گرم و سیب زمینی کاملا سرخ شده 36.5 گرم. یادتون باشه یه سیب زمینی کوچک متوسط با وزن 170 گرم حدود 30 گرم کربوهیدرات و یک سیب زمینی بزرگ به وزن 369 گرم حدود 65 گرم کربوهیدرات داره. بنابراین ممکنه در یک وعده غذایی 2 برابر بیشتر از مقادیری که در لیست بالا ذکر کردم کربوهیدرات مصرف کن. جالب بدونید در مقایسه با سیب زمینی یک تکه نان سفید حاوی حدود 14 گرم کربوهیدرات، یک عدد سیب کوچک با وزن 149 گرم حاوی 20.6 گرم کربوهیدرات، یک فنجان برنج پخته با وزن 158 گرم حدود 28 گرم و 350 سی سی نوشابه حاوی 38.5 گرم کربوهیدرات. استفاده از رژیم غذایی با شاخص گلیسمی پایین
روش مؤثری برای کنترل بهتر سطح قند خون در افراد دیابتی. اما شاخص گلیسمی چی هست؟ شاخص گلیسمی معیاری برای بیان این مسئله هست که یک ماده غذایی چقدر سطح قند خون رو از یک حد قبلا مشخص شده بالاتر میبره. مواد غذایی که شاخص گلیسمی بالاتر از 70 دارن جزو مواد غذایی با شاخص گلیسمی بالا در نظر گرفته میشن که یعنی قند خون رو سریعتر افزایش میده. در حالی که مواد غذایی با شاخص گلیسمی کمتر از 55 جزو خوراکی‌های با شاخص گلیسمی پایین محسوب میشن. به طور کلی سیب زمینی جزو مواد غذایی با شاخص گلیسمی متوسط به بالا به شمار میره. با این حال شاخص گلیسمی به تنهایی نمیتونه برای تعیین اثر یک ماده غذایی روی سطح قند خون کافی باشه، چون عوامل دیگه مثل اندازه و روش پخت هم اهمیت داره. به همین دلیل بهتره از بار گلیسمی استفاده بشه. بار گلیسمی یعنی تعداد واقعی کربوهیدرات‌های یک واحد ماده غذایی. بار گلیسمی کمتر از 10 یعنی پایین و بیشتر از 20 یعنی بالا. به طور کلی یک رژیم غذایی با شاخص گلیسمی پایین به رژیم غذایی گفته میشه که بار گلیسمی روزانه رو زیر 100 نگه داره. شاخص و بار گلیسمی سیب زمینی با توجه به نوع و روش پخت اون ممکن تغییر کنه. برای مثال یک فنجان سیب زمینی که حدود 150 گرم هست بسته به نوع اون ممکنه بار گلیسمی پایین، متوسط یا بالا داشته باشه. اما نحوه آماده سازی سیب زمینی تاثیر زیادی روی شاخص و بار گلیسمی اون میذاره، چون پخت و پز ساختار نشاسته‌های موجود در سیب زمینی و سرعت جذب اونها به داخل خون رو تغییر میده. به طور کلی هرچه سیب زمینی بیشتر بپزه شاخص گلیسمی بالاتری خواهد داشت. بنابراین آب پز کردن یا تنوری کردن سیب زمینی برای مدت طولانی باعث افزایش شاخص گلیسمی اون میشه، در حالی که خنک کردن سیب زمینی بعد از پخت باعث افزایش مقدار نشاسته مقاوم یعنی فرم کمتر قابل هضم کربوهیدرات میشه و شاخص گلیسمی رو بین 25 تا 28 کم میکنه. به عبارت دیگه سالاد سیب زمینی از نظر شاخص گلیسمی بهتر از سیب زمینی سرخ شده یا تنوری گرم است، در حالی که سیب زمینی سرخ شده به دلیل روش پخت که کالری و چربی بیشتری هم داره برای کاهش شاخص و بار گلیسمی بهتر. سیب زمینی رو با پوست بخورین چون پوست اون دارای فیبر فراوان هست، یا اینکه به اون آب لیمو یا سرکه اضافه کنید، یا اون رو به همراه مواد غذایی حاوی پروتئین و چربی میل کنید، چون این کار باعث کند شدن هضم کربوهیدرات و جلوگیری از افزایش قند خون میشه. مثلا افزودن 120 گرم پنیر به 290 گرم سیب زمینی تنوری بار گلیسمی اون رو از 93 به 39 کم میکنه، ولی خب نباید از چربی و کالری بالای اون به خصوص برای کسانی که به دنبال کاهش وزن هستن غافل شد. در کل توصیه میشه فقط روی شاخص و بار گلیسمی تمرکز نداشته باشین و به مقدار کل کربوهیدرات مصرفی روزانه و کیفیت تغذیه خودتون هم توجه داشته باشین. اگرچه مصرف معمول سیب زمینی برای بسیاری از افراد مبتلا به دیابت بی خطره، اما باید به مقدار، نوع و روش پختن سیب زمینی توجه بشه. به طور کلی مصرف سیب زمینی خطر ابتلا به دیابت نوع 2 رو افزایش میده و روی افرادی که به دیابت مبتلا هستن اثر منفی میذاره. علاوه بر این برخی سیب زمینی ها مثل سیب زمینی سرخ شده و چیپس سیب زمینی حاوی مقادیر زیادی چربی‌های ناسالم هستند که باعث افزایش فشار خون، کاهش کلسترول خوب خون و افزایش وزن میشه و به خصوص برای افراد دیابتی که بیشتر از دیگران در معرض ابتلا به بیماری قلبی هستند ضرر بیشتری دارند. وزن سالم برای کنترل قند خون و کاهش خطر ابتلا به عوارض ناشی از دیابت در افراد مبتلا به دیابت نوع 2 خیلی مهمه. بنابراین بهتره این بیماران از مصرف سیب زمینی سرخ شده، چیپس و دیگر غذاهای پرچرب حاوی سیب زمینی اجتناب کنند
و اگه در کنترل قند خون و تغذیه سالم مشکل دارین، توصیه میشه حتما با متخصص صحبت. همونطور که قبلا گفتم، افراد مبتلا به دیابت مادامی که به مقدار و نوع سیب زمینی توجه داشته باشن میتونن از این ماده غذایی پرخاصیت استفاده کنن. ولی ممکنه بخواین مصرف سیب زمینی رو کم کنید یا مواد غذایی سالمتر جایگزین اون کنید. اگه اینطوره به دنبال غذاهای پرفیبر با کربوهیدرات کم و شاخص و بار گلیسمی پایین باشید. مثلا یکیش هویج و جعفریه. هر دو این سبزیجات شاخص و بار گلیسمی پایین دارن و در هر 80 گرم اونها کمتر از 10 گرم کربوهیدرات وجود داره. این سبزیجات رو میتونید به صورت آبپز، بخارپز یا تنوری مصرف کنید. مورد دیگه گل کلم هست. این سبزی جایگزینی عالی برای سیب زمینی محسوب میشه که میشه اون رو به صورت آبپز، بخارپز یا برشته مصرف کرد. گل کلم کربوهیدرات خیلی کمی داره و برای افرادی که از رژیم غذایی با کربوهیدرات کم میخوان استفاده بکنن عالیه. مورد دیگه کدو تنبل و کدو هست. این دو سبزی هم کربوهیدرات کمی دارن و از اونجا که شاخص گلیسمی کم تا متوسط و بار گلیسمی پایینی دارن، جایگزین خوبی برای سیب زمینی، به خصوص سیب زمینی تنوری و پوره هست. مورد بعدی سبزی تارو هست. این سبزی ریشه‌ای کربوهیدرات کمی داره و بار گلیسمی اون عدد 4 هست. این سبزی رو میشه به قطعات نازک برش زده با کمی روغن سرخ کنید و به جای چیپس سیب زمینی استفاده کنید. مورد بعدی سیب زمینی شیرین هست. سیب زمینی شیرین نسبت به خیلی از سیب زمینی‌های سفید که بار گلیسمی متوسط تا بالا دارن، بار گلیسمی پایینتری داره و سرشار از ویتامین آ هم هست. مورد بعدی حبوبات و عدس هست. مواد غذایی موجود در این گروه اغلب کربوهیدرات زیادی دارن، اما بار گلیسمی پایین دارن و سرشار از فیبر هستن. با این حال در مقدار مصرف اونها دقت کنید، چون هنوز هم باعث افزایش سطح قند خون میشن. برای جلوگیری از زیاده روی در مصرف مواد غذایی پرکربوهیدرات، توصیه میشه حداقل نصف ظرف غذای خودتون رو با سبزیجات غیر نشاسته‌ای مثل کلم بروکلی، سبزیجات برگ سبز، گل کلم، فلفل، لوبیا سبز، گوجه فرنگی، مارچوبه، کلم، خیار و کاهو پر کن. اگه تا حالا عضو کار من نبودین، همین الان عضو شین و دکمه سابسکرایب رو کلیک کنید تا در جریان بروزترین و معتبرترین مطالب سلامت قرار بگیرید. لایک و کامنت هم فراموش نشه. اگه هر سوال پزشکی دارین، خوشحال میشم در قسمت کامنت جوابتون رو بدم.